اهداف توسعه پایا با عنوان رسمی دگرگون ساختن جهان ما یا سند 2030 یونسکو مجموعه ای از اهداف هستند که به آینده مربوط می شوند. رؤسای دولت ها، نمایندگان بلندپایه نهادهای تخصصی سازمان ملل متحد و جامعه مدنی در سپتامبر 2015 گرد هم آمدند و در مجمع عمومی سازمان ملل متحد دستور کار توسعه پایا 2030 را تصویب کردند. این دستور کار که جایگزین اهداف توسعه 1000 شد، شامل 17 هدف اصلی و 169 هدف ویژه است که نقشه راه جامعه بین المللی را در زمینه توسعه پایا برای سالهای آینده ترسیم می کند. کتاب گویا با شرح اهداف 17 گانه سند 2030 یونسکو، کاری از کمیته آموزش و پژوهش، کانون دفاع از حقوق بشر در ایران. یک یک ریشه‌کنی فقر مطلق که اکنون با مقیاس درآمد کمتر از 25.1 دلار در روز سنجیده می شود. برای همه انسان ها و در سراسر جهان تا سال 2030. 1.2 حداقل به نصف رساندن تعداد مردان، زنان و کودکانی که در فقر زندگی می کنند. با تاکید بر همه اشکال فقر بنابر تعاریف ملی آن تا سال 2030. 3.1 ایجاد نظام‌های حفاظتی اجتماعی مناسب و انجام اقدامات اجرایی مناسب برای تحقق آنها برای همه، به ویژه اقشار بسیار پایین جامعه و تحت پوشش قرار دادن فقرا و اقشار آسیب پذیر تا سال 2030. 1.4 تضمین تحقق برابری حق دسترسی به منابع اقتصادی و خدمات پایه، مالکیت و کنترل مالکیت از جمله در مورد زمین و سایر اشکال دارایی، ارثیه، منابع طبیعی، خدمات مناسب جدید در حوزه فناوری و خدمات مالی از جمله اعطای وام‌های خوداشتغالی کوتاه‌مدت برای همه مردان و زنان به ویژه فقرا و اقشار آسیب‌پذیر تا سال 2030. 5.1 بالا بردن مقاومت فقرا و اقشار آسیب‌پذیر و کاهش آسیب پذیری و قرار گرفتن آنها در معرض حوادث حاد اقلیمی و سایر تکانه ها و بلایای زیست محیطی، اجتماعی و اقتصادی تا سال 2030. 1.الف تضمین بسیج قابل ملاحظه منابع از خواستگاه های مختلف به ویژه از طریق ارتقای همکاری های توسعه‌ای با هدف تامین منابع کافی و قابل پیش‌بینی برای کشورهای در حال توسعه، به ویژه کشورهای دارای پایین‌ترین سطح توسعه یافتگی، برای اجرای برنامه‌ها و سیاست‌گذاری به منظور پایان دادن به همه اشکال فقر. 1.ب تدوین چارچوب‌های مطمئن سیاست‌گذاری در سطوح ملی، منطقه‌ای و بین‌المللی بر مبنای راهبردهای توسعه جنسیت محور و راهبردهای متناسب با شرایط فقرا به منظور حمایت از سرمایه‌گذاری تسریع شده در اقدامات مرتبط با ریشه‌کنی فقر. ریشه‌کنی فقر در تمام اشکال آن یکی از بزرگترین چالش‌های جامعه بشری و به خصوص ایران است. ما اینک با احترام به اهداف 17 گانه به اولین هدف همانا ریشه‌کنی فقر توجه می‌کنیم. بر اساس تعاریف اسناد بین المللی به خصوص دستورالعمل اهداف توسعه پایدار سند 2030، دو نوع فقر وجود دارد. فقر مطلق که به محرومیت شدید از نیازهای اولیه مانند غذا، آب آشامیدنی سالم، امکانات بهداشتی، آموزش و اطلاعات اطلاق می شود و فقر نسبی که به شکل‌های مختلفی چون سطح پایین درآمد، عدم اطمینان از تأمین پایدار معیشت، گرسنگی، بیماری، بی‌خانمانی،
تبعیض اجتماعی و محرومیت یا عدم امکان مشارکت در تصمیم گیری در زندگی مدنی، اجتماعی و فرهنگی نمود می‌یابد. بسیاری از انسان‌ها برای برآوردن نیازهای اساسی خود، غذا، مسکن، امنیت اجتماعی، رفاه و غیره در رنج و سختی هستند. بسیاری به دلیل نابرابری جنسیتی، فرصت‌های کاری و تحصیلی نداشته و در فقر زندگی می‌کنند و بسیاری به دلیل نامدیریتی از آب، هوا و محیط آلوده استفاده می‌کنند. در اعلامیه‌ها و کنوانسیون‌های جهانی حقوق بشر به موارد فوق توجه ویژه‌ای شده است. از جمله مواد 22 و 25 اعلامیه جهانی حقوق بشر که برخورداری از سطح زندگی مناسب و درخور کرامت انسان و همچنین بهره‌مندی از خدمات و حمایت‌های تأمین اجتماعی را لازمه نیل به این هدف قلمداد می‌کند. مواد 11 الی 16 از کنوانسیون رفع هر گونه تبعیض علیه زنان، بیانگر لزوم احترام و شناسایی حقوق برابر برای زنان در عرصه‌های اقتصادی می باشد. مواد 9 و 11 از میثاق بین‌المللی حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی، ماده 27 کنوانسیون حقوق کودک و ماده 28 کنوانسیون حقوق افراد دارای معلولیت نیز از جمله این اسناد بین‌المللی حقوق بشری هستند که به طور مستقیم یا غیر مستقیم بیانگر لزوم فقر زدایی در تمام اشکال موجود در جهان می باشند. دولت جمهوری اسلامی ایران در کارنامه 40 ساله خود علی‌رغم وجود تکالیف مشخص در اصول 2، 3، 29 و 31 و بندهای 1 و 2 اصل 43، اصل 20 و 21 و همینطور اصول 46 و 47 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران نه تنها موفق به ریشه‌کنی فقر نشده است، بلکه با کمال تأسف بروز فاجعه‌هایی مانند کارتون‌خوابی، گورخوابی، خون‌فروشی، کار کردن در معادن با دستمزد اندک، تن‌فروشی، قرنیه، کلیه، کبد و غیرفروشی، حتی جنین و کودک فروشی را میتوان نشانگر رشد روزافزون فقر و ناکامی دولت در انجام وظایف قانونی خود دانست. تقلب و اعلام نرخ مصنوعی برای خط فقر نیز از چشم ناظران دور نمانده و بنابر اعتراف نماینده مردم اورامانات در مجلس ایران در تاریخ اسفند ماه سال 1396 خط فقر در تهران 5 میلیون تومان و در سایر مناطق 2.5 میلیون تومان است و با این حساب 80% از جامعه ایران زیر خط فقر زندگی می کنند. فقر عامل اصلی افزایش کودکان زباله‌گرد بوده که به دلیل فقر خانواده و برای امرار معاش خانواده به زباله‌گردی روی آورده و در واقع مهمترین عاملی که باعث شده خانواده ها کودکان خود را برای کار به خیابان ها بفرستند فقر اقتصادی است. بیکاری، بزهکاری، دور ماندن از آموزش و تحصیل، عدم تأمین مسکن، نیازهای اساسی خود و خانواده، آسیب ها و عوارضی است که از ناحیه فقر متوجه اجتماع می گردد. عدم مدیریت دولت بر نرخ ارز و بی‌ارزش شدن پول ملی کشور موجب گرسنه‌تر شدن، بیمارتر شدن، عصبانی‌تر شدن و در نهایت معتادتر شدن افراد جامعه شده است. از نظر توزیع جغرافیایی فقر در کشور استان‌های مرزی گرفتار فقر بیشتری بوده و در نقاط حاشیه‌ای کشور میزان فقر بیشتر و توزیع آن نامتوازن‌تر است. اصلی‌ترین علت ایجاد فقر در کشور نظام سیاسی و اجتماعی است. نظام سیاسی و اجتماعی به قربانیان خود برچسب‌هایی همچون اراذل و اوباش، حاشیه نشین، کارتون خواب، زن خیابانی و غیره می‌زند و با این برچسب زنی این افراد را عملاً در چرخه فقر قرار می‌دهد و اینها نمی‌توانند به دلیل این برچسب‌ها شغل مناسبی بگیرند، در حالی که این برچسب‌ها برای
منحرف کردن افکار عمومی نسبت به شکست نهادی است که ساختار قدرت در کشور بر گروه‌های مختلفی از مردم تحمیل کرده است. می توان اینطور نتیجه گرفت که فقر زایده فساد است و فساد نیز زایده تبعیض. انباشته شدن ثروت در دست عده‌ای خاص فقر را به وجود آورده و صد افسوس که اراده‌ای نیز از سوی مقامات دولت جمهوری اسلامی ایران برای تحقق حقوق شهروندی و اساسی شهروندان و ساکنان سرزمین ایران دیده نمی شود. تنها راه ریشه‌کنی فقر مطلق نظام تأمین اجتماعی است و این در حالی است که نه تنها کارگران درآمد ریالی خود را با قیمت‌های دلاری باید خرج کنند، بلکه بازنشستگان و از کار افتادگان نیز از امنیت اجتماعی که حق اساسی هر انسانی هست بهره‌مند نشده و طبق آخرین آمار 60% بازنشستگان تأمین اجتماعی حداقل بگیرند. درود بر شما شنوندگان محترم رادیو کانون دفاع از حقوق بشر در ایران. روزا جهانبین هستم به همراه همکارم علیرضا جهانبین با شرح هدف اول از سند 23 یونسکو همراه شما خواهیم بود.